موشک‌های بالستیکو دارن میبرن ها. بنازم آقای اسرائیل آماده باشی ها. نرگس چی داره میزنه؟ اینا چی هن؟ مهدی دور بزن بریم. نه بابا ولگوزانه از چی میترس عشقم؟ آدم یه بار به دنیا میاد یه بار هم میمیره. به نرگس خیلی قشنگه. ایران موشک زده برای اسرائیل یا خدا. نه حاجی ترقی نیست این تاش جدا میشه. موشکه اینا فکر کنم دیگه. از همدان زدن ها. موشک برو بیای ببینی. ماشاءالله ایران اسرائیل ایوالا کرمانشاه ریدار. درود بر رزمندگان اسلام. الله اکبر الله اکبر. اسم نگاه کن. آرام وای فیروزه یا قبر بنی هاشم نگاه کن. واو رولا جمال باید نتانیاهو برسان با سلام خدمت شما هستیم با پرتاب موشکی. این چیه؟ موشک‌های خودمونه دیگه. آره شیراز تاریخ 10/7/1400. نه اینا خمونن اینا خمونن. شورت و 5 نوتوس منوره آقا منوره بگه اینا هایپرسونیکه میره تو جو. صدای قررششونو ببینید. همکنون موشک نگاه موشک کو برازم ایران یا بلفر اینا آش از طرف ایرانه. موشک افکنگی دعوایی. موشک نصر من الله و فتح توفیق. حرفا توی ذهنم هنوز زندگی اونطوری که گفتی نبود. وضعیت اصفهان بعد از حملات علیه اسرائیل. Speaker, the Prime Minister of the State of Israel. این گوشه ای از لحظات حضور و سخنرانی بنیامین نتانیاهو نخست وزیر رژیم صهیونیستی در کنگره آمریکاست. گویی به سان یک قهرمان که از میدان نبرد بازگشته مورد استقبال نمایندگان مجلس آمریکا قرار می‌گیرد و این تنها بخشی از پیوند عمیق و استراتژیک میان ایالات متحده و اسرائیل در مناسبات منطقه‌ای و بین المللی است. For the forces of civilization to triumph, America and Israel must stand together. I thank President Biden for his heartfelt support for Israel after the savage attack on October 7th. He rightly called Hamas sheer evil. He dispatched 2 aircraft carriers to the Middle East to deter a wider war. And he came to Israel to stand with us during our darkest hour, a visit that will never be forgotten. از دهه 1940 و تشکیل رژیم صهیونیستی ابرقدرت‌های غربی به این رژیم به چشم یک متحد قابل اتکا که می‌تواند منافع آنها را بدون نیاز به حضور نظامی مستقیم در منطقه خاورمیانه تأمین کند نگاه می‌کردند. طی جنگ کانال سوئز در سال 1956 رژیم صهیونیستی با همراهی 2 قدرت استعماری دنیای قدیم یعنی فرانسه و بریتانیا به خاک مصر حمله ور شد. نبرد کانال سوئز که با تهاجم همزمان این رژیم و 2 کشور اروپایی نامبرده به خاک مصر آغاز شد،
پس از تهدید اتمی شوروی علیه پاریس و لندن و با بی‌توجهی مطلق آمریکا و عدم حمایت از متحدانش در برابر بلوک شرق، جنگ کانال سوئز با عقب نشینی ائتلاف غربی اسرائیلی و پیروزی سیاسی بزرگ برای جمال عبدالناصر و کشورش پایان یافت و این سرآغاز تغییرات مهم در قطب بندی قدرت در دنیای جدید بود. دوره دوم حیات رژیم صهیونیستی با تلاش فرانسوی‌ها برای تجهیز ارتش این رژیم به تسلیحات پیشرفته خود و همچنین کمک‌های فنی قابل توجه در راه توسعه برنامه تسلیحات هسته‌ای همراه بود. اما جنگ 6 روزه در سال 1967 و حمله پیش‌دستانه رژیم صهیونیستی به خاک مصر، سوریه، اردن، عراق و اشغال کرانه باختری و نوار غزه روابط سیاسی میان تل‌آویو و پاریس را خدشه‌دار کرد و فرانسوی‌ها اقدام به تحریم تسلیحاتی اسرائیل کردند. دوره سوم حیات رژیم صهیونیستی از زمان تحریم تسلیحاتی فرانسوی‌ها و ورود بازیگر اصلی به میدان شروع شد و تا امروز هم ادامه دارد. اوج حمایت و نقش تعیین کننده آمریکا در جنگ‌های اعراب و اسرائیل و تغییر مسیر سیاسی خاورمیانه برای 50 سال آینده در جنگ یوم کیپور در سال 1973 رقم خورد. ایالات متحده طی عملیاتی به نام نیکلگراس، یک پل هوایی عظیم برای تأمین بیش از 22,000 تن تسلیحات مورد نیاز اسرائیل را ایجاد کرد. با ارسال حجم انبوه تسلیحات پیشرفته آمریکایی و به کارگیری آنها در میدان نبرد، ورق برگشت و اسرائیل از شکست حتمی در جنگ یوم کیپور نجات یافت. It's a tiny little country that's acting as if it has some sort of moral right to impose its will on the world, dictating to the United Nations that gave it life, dictating to the Palestinians, dictating to the Lebanese, and now dictating to America. با توجه به سوابق طولانی مدت صهیونیست‌ها در اشغالگری و جنایت علیه ملت‌های عرب و مسلمان منطقه، آنها مسئولیت دشواری در راه کاهش تنش با کشورهای عربی و در نتیجه کاهش تعداد دشمنان بر دوش خود داشتند و بدون حضور مستقیم آمریکا برای بهبود روابط اسرائیل با برخی کشورهای منطقه این امر غیر ممکن به نظر می رسید. با تلاش‌های واشنگتن، کشورهای نظیر اردن و مصر اسرائیل را به رسمیت شناختند و حکومت‌های حاشیه خلیج فارس نظیر عربستان سعودی نیز به طور کامل از مسیر دفاع از آرمان فلسطین خارج شدند. با امضای پیمان ابراهیم، 3 کشور عربی دیگر یعنی امارات، بحرین و مغرب نیز به شکل رسمی روابط خود با اسرائیل را آغاز کردند و این مسئله اوج حمایت سیاسی ایالات متحده از ژاندارم منطقه‌ای خود یعنی اسرائیل را نشان می‌داد. آمریکایی‌ها در راه تأمین منافع استراتژیک سیاسی امنیتی خود در منطقه خاورمیانه از رژیم صهیونیستی به عنوان یک مجری مطمئن استفاده کرده و از جنایات بیشمار آنها علیه ملت‌های مظلوم منطقه حمایت کامل می‌کنند. جنگ و اشغالگری برای جلوگیری از تشکیل کشور فلسطین، جنگ و تلاش برای بی‌ثباتی در خاک لبنان، توطئه و حملات مستقیم علیه خاک سوریه و دولت قانونی این کشور و از همه مهمتر مقابله مستقیم با محور مقاومت به رهبری ایران مهمترین خواسته های آمریکا از رژیم صهیونیستی در چند دهه اخیر بوده است. When I talk about the events after October 7th, that the United States is pinned down in the Middle East because the United States is joined at the hip with Israel. It's very important to understand that the United States has a relationship with Israel that has no parallel in recorded history. The United States supports Israel unconditionally, and that's especially true when it comes to the Palestinian issue. The United States and Israel are more than just normal allies. The United States again supports Israel no matter what.
هرگاه کشورهای نسبتاً مستقل در سازمان ملل و شورای امنیت نیز اقدامی برای صدور قطعنامه و محکومیت جنایات اسرائیل در منطقه انجام می‌دهند، بلافاصله با حق وتوی آمریکا یا سایر کشورهای غربی حامی اسرائیل تلاش‌هایشان بدون نتیجه باقی مانده و صهیونیست‌ها سالهای طولانی است که به لطف حمایت آشکار غرب مسئولیت سیاسی کامل در جوامع بین‌المللی دارند. You can clearly say is that American diplomacy, American policy in the region has been utterly feckless and counterproductive. It has deprived us of all of the rather large influence that we had accumulated in previous decades. اما برای اینکه اسرائیل موفق به اجرای طرح‌های سیاسی مد نظر آمریکا و غرب و همچنین تأمین منافع آنها شود، نیاز به حمایت تسلیحاتی و ساخت ارتشی کاملاً بر پایه تسلیحات آمریکایی داشت. از زمان تشکیل رژیم صهیونیستی در دهه 1940 میلادی تا کنون دست کم 310 میلیارد دلار کمک مالی و تسلیحاتی از سوی واشنگتن به آنها اعطا شده است که در میان متحدان آمریکا در سراسر جهان بالاترین رقم پرداخت شده محسوب می شود. The great advantage that the Israelis have is that they're joined at the hip with us. The Israelis could never do what they're doing in Gaza and in Lebanon without American support. These are American aircraft, American bombs. We give them huge amounts of money. We protect them diplomatically. با نگاهی به ارتش رژیم صهیونیستی به خوبی متوجه می‌شویم که نیروی هوایی این رژیم از جنگنده‌ها، تسلیحات، هواپیماهای سوخت رسان، هواپیماهای ترابری و آواکس‌های آمریکایی تشکیل شده است. جنگنده‌های مشهوری نظیر F4, F15, F16 و F35 به محض اینکه در ارتش آمریکا وارد خدمت می‌شدند، به گزینه‌های ارسال فوری برای رژیم صهیونیستی تبدیل می‌شدند و معمولاً بخش بزرگی از مبلغ خرید این تسلیحات در قالب کمک‌های بلاعوض به این رژیم تعلق می‌گرفت. What's happening right now is Western credibility is being destroyed and the West doesn't even recognize it, doesn't even care. اما یکی از مهمترین ستونهای دفاعی اسرائیل در بخش پدافند ضد موشکی بود. از دهه 1990 میلادی که برنامه موشکی ایران توسعه جدی یافت و سرعت تولید انواع موشک‌های بالستیک نظیر خانواده موشک‌های شهاب بالا رفت، صهیونیست‌ها که در گذشته طعم تلخ مواجهه با موشک‌های اسکاد شلیک شده از عراق در زمان جنگ کویت را چشیده بودند، به فکر طراحی یک سیستم دفاع موشکی یکپارچه به کمک ایالات متحده افتادند. The United States has lost all credibility, not just in the region, but in the world. We have been shown to be impotent. Netanyahu treats us with contempt, and so far he's entirely justified in doing so. We call for peace, and we do nothing to establish it. دفاع موشکی اسرائیل بر اساس نوع تهدیدات از سه لایه مختلف تشکیل شده است. سامانه گنبد آهنین برای مقابله با تهدیدات برد کوتاه نظیر راکت‌های توپخانه‌ای، سامانه‌های فلاخن داوود و ارو 2 برای مقابله با موشک‌های بالستیک تاکتیکی در فاز نهایی پیش از اصابت و سامانه پدافندی ارو 3 برای مقابله با موشک‌های بالستیک در خارج از جنگ. اگرچه اسرائیلی‌ها مدعی تولید بومی این سامانه‌ها هستند، اما بخش بزرگی از خطوط تولید، قطعات، تکنولوژی و حتی نیروی کار از آمریکایی‌ها هستند. سامانه فلاخن داوود که از سال 2017 به عنوان جایگزینی برای سیستم‌های پدافندی قدیمی‌تر هاوک و پاتریوت وارد خدمت شد و اسم شرکت تسلیحاتی رافائل اسرائیل به عنوان سازنده آن ثبت شده است، در واقع خروجی شرکت تسلیحاتی مشهور ریتئون آمریکاست که خطوط تولید این شرکت در 30 ایالت مختلف آمریکا مشغول تولید قطعات و ارسال آنها به اسرائیل برای مونتاژ نهایی هستند.
سامانه ضد راکتی گنبد آهنین که در سالهای گذشته حین درگیری‌ها با محور مقاومت در غزه و جنوب لبنان شهرت بسیاری برای خود کسب کرده است نیز حدود 75% از اجزای تشکیل دهنده‌اش از جمله موشک‌های رهگیر تامیر در ایالت آریزونای آمریکا در تأسیسات شرکت ریتئون تولید شده و به صورت اجزای از پیش آماده شده به اسرائیل ارسال می‌شوند و دو شرکت رافائل و IAI اسرائیل مسئول منتاج نهایی سیستم هستند. For the foreseeable future, we are going to support Israel no matter what. But again, you have to ask yourself, is that good for Israel? And we have not talked about what's happening inside Israel. What is the state of Israel today? But Israel is a country that is in deep trouble. اما امید اصلی رژیم صهیونیستی برای دفاع در برابر حملات موشکی ایران خانواده موشک‌های ارو یا پیکان هستند. ما بین سالهای 1989 تا 2007 میلادی بیش از 2.14 میلیارد دلار به پروژه سامانه ضد موشکی ارو تزریق شد که 80% از این مبلغ را ایالات متحده آمریکا تأمین کرده بود. موشک‌های پدافندی ارو 2 وارد مرحله تولید انبوه شدند تا وظیفه دفاع از آسمان سرزمین‌های اشغالی در برابر موشک‌های بالستیک ایرانی را بر عهده بگیرند. اما با پیشرفت برنامه موشکی ایران، صهیونیست‌ها به دنبال نسخه دوربردتر موشک‌های ارو برای مقابله خارج جوی با موشک‌های ایرانی بودند. از سال 2008 تا کنون دولت آمریکا به عنوان بخشی از برنامه دفاع ضد موشکی مشترک با اسرائیل به طور میانگین سالانه 90 میلیون دلار به پروژه توسعه و تولید سامانه ارو 3 اختصاص داده است. We are just doing nothing but more funneling in more cash, another $8.7 billion. And that's on top of, I don't remember the number off the top of my head. I think it was 14 billion or something that we had previously given Israel to, on top of the 3.8 billion that we give them every year to fight the war that they, the pointless operation in the Gaza Strip, which also doesn't have a military solution. And they're, instead of even trying to bring that one to an end, we have been pleading, at least publicly, for a ceasefire so that we can find a negotiated settlement. But now then we see revealed in Politico a couple of days ago that actually that's just a bunch of nonsense. That's just words, because behind the scenes in the administration, we've been telling Israel, yeah, go ahead, continue on, go into Lebanon even, go against Hezbollah on the ground, launch another invasion here. Don't worry about a ceasefire. Certainly don't worry about a negotiated settlement. Just keep on going militarily. So we claim that, and then simultaneous with that, we send in a second aircraft carrier strike group into the area. همچنین بخشی از آزمایش‌های این سامانه از جمله آزمایش‌های سال 2019 در خاک ایالات متحده و ایالت آلاسکای این کشور صورت گرفت. شرکت استارک که بخشی از صنایع هوافضای اسرائیل اما مستقر در خاک آمریکا و شهر کلمبوس در ایالت میسیسیپی این کشور به شمار می‌رود، مسئول تولید تیوب‌های موشک‌های سامانه ارو 3 است. در مجموع حدود نیمی از بخش‌های این سیستم پدافندی در خاک ایالات متحده آمریکا تولید می‌شوند. Iran does not want a wider war. It does not want a war with the United States. It does not want a war with Israel. Yet Netanyahu seems to be hell-bent on getting his region-wide war. در روز 13 فروردین 1403 رژیم صهیونیستی طی اقدامی تروریستی و شرورانه با هدف قرار دادن ساختمان کنسولگری ایران در دمشق، سردار زاهدی و جمعی از همراهانشان را به شهادت رساند. در ساعات پایانی شب 25 فروردین 1403 نیروی هوافضای سپاه پاسداران عملیات وعده صادق یک را با رمز یا رسول الله علیه پایگاه‌های هوایی نواتیم و رامون که به عنوان مقرهای اصلی اقدامات تروریستی این رژیم علیه مردم فلسطین و حملات به خاک سوریه مورد استفاده قرار می‌گرفت، هدف قرار داد.
عملیات وعده صادق یک نمایش جذابی از بخشی از توان موشکی و پهپادی سپاه و هشدار نهایی به صهیونیست‌ها بود که در صورت ادامه جنایات خود با پاسخی سنگین‌تر و عملیات غافلگیرانه تری روبرو خواهند شد. با این حال تعداد زیادی از موشک‌های ایرانی از سد پدافند هوایی رژیم صهیونیستی عبور کرده و به 2 پایگاه نواتیم و رامون اصابت کردند. Well, it is Israeli policy not to allow any reporting on the battle damage they have suffered. We don't know what the results of the Iranian reprisal were, and that makes it very difficult to understand what is happening. Here's some pictures of apparent damage to that base in the Negev. I think the Iranian missiles apparently are quite accurate, and this shows that. این در حالی بود که چندین کشور خارجی دیگر به رهبری ایالات متحده آمریکا مسئول دفاع از اسرائیل و مقابله با پرتابه‌های شلیک شده از ایران بودند. 10 فروند جنگنده، آواکس و سوخترسان متعلق به آمریکا، بریتانیا، فرانسه و اردن با پرواز بر فراز آسمان منطقه به مقابله با موشک‌های کروز و پهپادهای انتحاری ایران پرداختند. هواگردهای غربی از پایگاه‌های نظیر اینجیرلیک ترکیه، العدید قطر، الزفرح امارات و موفق سلطی اردن ساعت‌های طولانی در آسمان مشغول گشت‌زنی و مقابله با حمله ایران شده و سامانه‌های راداری ارتش آمریکا در منطقه مسئول کشف پرتابه‌ها و کمک به سیستم پدافندی اسرائیل بودند تا شانس آنها برای مقابله موفق بیشتر شود. همچنین ناوشکن‌های نیروی دریایی آمریکا در دریای مدیترانه نیز با موشک‌های رهگیر خود به کمک پدافند هوایی اسرائیل آمدند و در صورتی که چنین حمایت گسترده‌ای از رژیم صهیونیستی صورت نمی‌گرفت، تعداد پرتابه‌های اصابت کرده به سرزمین‌های اشغالی و حجم خسارات صهیونیست‌ها بسیار بیشتر می‌شد. They were heavily dependent on the United States back in April to deal with the Iranian attack, and they're going to be heavily dependent on the United States if the Iranians attack again. Even if you look at what they're doing in Lebanon, they depend heavily on the United States. I believe we're giving them lots of intelligence, and so forth and so on. پس از ترور شهید اسماعیل هنیه در تهران و شهادت سید حسن نصرالله و سردار عباس نیلفروشان در بمباران وحشیانه ضاحیه بیروت، سپاه پاسداران خود را برای عملیاتی بزرگتر و ضربه‌ای قدرتمندتر به رژیم صهیونیستی آماده کرد. پنج هدف برای حمله انتقامی ایران از سوی فرماندهان انتخاب شده بود. پایگاه هوایی نواتیم به عنوان بزرگترین پایگاه هوایی رژیم صهیونیستی در صحرای نقب و محل اصلی حضور ناوگان سوخترسان نیروی هوایی اسرائیل و جنگنده‌های رادارگریز F-35. پایگاه هوایی تلنوف در نزدیکی تل‌آویو به عنوان یکی از مراکز اصلی جنگنده بمب‌افکن‌های دوربرد F-15. فرودگاه هاتزریم به عنوان مبدأ برخاست جنگنده‌های اسرائیلی در عملیات ترور شهید سید حسن نصرالله. گذرگاه نتزاریم در مرکز نوار غزه که محل تجمع ادوات زرهی ارتش رژیم صهیونیستی در حمله به مردم مظلوم غزه بود و در نهایت مقر سازمان جاسوسی موساد در تل‌آویو. بسم الله الرحمن الرحیم. عملیات وعده صادق دو را با نام مبارک یا رسول الله یا رسول الله یا رسول الله آغاز کنید.
در عملیات وعده صادق 2 این بار در همان ابتدای کار موشک‌های بالستیک ایرانی به پرواز درآمدند و ظرف کمتر از 10 دقیقه به آسمان سرزمین‌های اشغالی رسیدند تا پدافند موشکی اسرائیل زمان واکنش بسیار کمتر و کار دشوارتری داشته باشد. خمینی U.S. Navy did not stop this attack. It was supposed to, but it did not stop this attack. It did intercept a handful of missiles, but again, the Iranians have had some time now to figure out America's shipborne anti-missile defense protocols. این در حالی است که در عملیات وعده صادق 2 نیز ناوشکن‌های آمریکایی مستقر در دریای مدیترانه با استفاده از موشک‌های پدافندی خود به کمک سیستم ضد موشکی اسرائیل آمده بودند. آمریکایی‌ها همچنین به کمک ماهواره‌های جاسوسی خود از چند ساعت قبل به رژیم صهیونیستی هشدار داده بودند که احتمال عملیات موشکی ایران علیه آنها وجود خواهد داشت. That the three-layered missile defense worked is unfortunately not true. As you can see in the videos, it didn't work. Despite the U.S. Navy joining in the defense of Israel with Standard missiles, many of those missiles got through. And what Iran was showing Israelis and us, we apparently are too dim-witted to understand. That is, if this war escalates further, maybe Iran will not be constrained by striking only military targets. Maybe it will not only fire 180 missiles or 200 or whatever it was. Maybe it will fire thousands of missiles. Maybe it will be joined by Hezbollah. دومین تفاوت مهم عملیات وعده صادق 2 نسبت به عملیات قبل حجم 2 برابری شلیک موشک‌های بالستیک بود. در وعده صادق 1 حدود 100 موشک شلیک شد، اما در وعده صادق 2 این تعداد به 200 فروند موشک رسید. That's why during the strike last night, the Iranians made a point of using their hypersonic missiles against those locations where Israeli air power is concentrated. Now, we don't know what the battle damage assessment was, and I don't think we'll know for a long time. They have the capacity to fire 100 missiles an hour if they want to do it. سیستم دفاع ضد موشکی اسرائیل هرگز برای چنین حجم شلیکی آمادگی نداشت
و در همان دقایق نخست رسیدن موشک‌های ایرانی به آسمان سرزمین‌های اشغالی به اصطلاح اوت نامبر شد. این اصطلاح در مباحث نظامی زمانی به کار می‌رود که سیستم دفاعی تعداد موشک‌های کافی برای مقابله با پرتابه‌های مهاجم را نداشته و پس از یک دور شلیک و اتمام ذخایر تنها نظاره‌گر اصابت امواج بعدی موشک‌های مهاجم باشد. الله أكبر الله أكبر سماء غزة الآن. Now, what's been reported so far is that the Israeli air defense system of the Iron Dome, the sling and the arrow system, that all of it basically got everything, and the whole operation was ineffective and inefficient and unsuccessful. این مسئله به زیباترین شکل ممکن از دریچه دوربین یک عکاس اردنی به ثبت رسیده است. در لحظات نخست ویدئو مشاهده می‌کنید که پدافند هوایی اسرائیل موشک‌های رهگیر ارو 2 و ارو 3 خود را به امید انهدام کلاهک موشک‌های ایرانی شلیک می‌کند. اما از لحظاتی بعد امواج کلاهک موشک‌های خیبرشکن، فتاح، قدر و عماد با عبور از آسمان اردن وارد سرزمین‌های اشغالی شده و به اهداف خود اصابت می‌کنند. در هر دو عملیات وعده صادق عملکرد موشک‌های بالستیک خیبرشکن درخشان و متفاوت بود. این موشک با برد بیش از 1400 کیلومتر از توانایی گلاید کردن در فاز شیرجه نهایی برخوردار است که ویژگی اصلی آن عبور از سد دفاع هوایی دشمن است. در عملیات وعده صادق یک صهیونیست‌ها به خوبی با دشواری مقابله با این نوع از موشک‌ها آشنا شدند و چندین اصابت به پایگاه‌های هوایی نواتیم و رامون توسط کلاهک جدا شونده و گلایدی خیبرشکن صورت گرفت. You know, here in this video that's being shown, those missiles are not intercepted. They strike the earth. They strike their targets. And yet, if you read our press, you would imagine that our tremendously effective ballistic missile defense and Israel's ballistic missile defense resulted in no damage at all. Now, that is not true. My assumption is all of the missiles we're seeing in this, essentially all, are modern missiles which have separated warheads. The warheads separated at higher altitudes from the main bodies. So we're actually seeing warheads come in.
especially when you have 200 coming at the time and you get the separation. And then the warheads that separate, they maneuver, they accelerate, they deploy decoys. These were all the older missiles that the Iranians fired, and most of them hit their targets, which means that they, I think, have designed their warhead separation moment to be at the prime intercept moment, meaning that they are deliberately, just through the mere operation of the system, confusing and nullifying the Israeli missile defense system. اوج عملکرد خیبرشکن اما در وعده صادقه 2 بود، جایی که پایگاه نواتیم به عنوان قلب تپنده نیروی هوایی اسرائیل در صحرای نقب، میزبان جنگنده‌های F-35، هدف رگباری از کلاهک‌های جدا شونده این موشک قرار گرفت. دکتر جفری لوئیس از کارشناسان موشکی آمریکایی میگوید بر اساس آنالیز تصاویر ماهواره‌ای دست کم 32 اصابت موشک به پایگاه نواتیم را ثبت کردند. And as you can see from these scenes here, these is just some spectacular, unbelievable kinds of situation here. These are all missiles that got through the system, the Iron Dome, the Arrow, all the other kind of air defense systems that Israel had. And we don't yet know what the impact of these was. We don't know what they struck, how many people may have been killed or wounded. We just don't know so far. There's kind of an information blackout. One of the things that Israel wants to do is control the communications environment. There's no intercepts going on. You don't see any interceptors flying in the air, nothing at all. The Iron Dome has been falsely presented as having an 80%, I want an 80% intercept rate. In fact, the evidence is 0 in this particular video. یک غافلگیری بزرگ برای دفاع هوایی اسرائیل در عملیات اخیر نخستین مورد استفاده رزمی ایران از موشک‌های هایپرسونیک فتاح بود. در موشک هایپرسونیک کلاهک جنگی نیز دارای موتور و پیشرانه است و قابلیت انجام مانورهای فرار و برهم زدن کامل محاسبات موشک پدافندی دشمن را داشته و دفاع در برابر آن تقریباً غیر ممکن است. The West is portraying the Israeli ballistic defense system as having been very effective. But if you look at any video of the missiles arriving in Israeli airspace, you will see them striking the ground. So they were not intercepted. But anyway, after Iran launched this limited strike, it then announced that it was stopped. It would stop and would not do any more. And this was a very clear signal that while Israel wants a wider war and a war with Iran, Iran does not want a war with either Israel or the United States. So I think this is all an indication of who the belligerent is, who's the aggressor, and it's not Iran. It's not Hezbollah for that matter.
در تصاویر ماهواره‌ای منتشر شده از این پایگاه نیز علیرغم تلاش گسترده صهیونیست‌ها برای سانسور خسارات خود، چندین اصابت دقیق به تأسیسات زیرساختی پایگاه نواتیم و محل آشیانه‌های جنگنده F-35 دیده می‌شود. پایگاه هوایی تلنوف در نزدیکی تل‌آویو نیز محل حضور ناوگان بزرگی از بالگردهای ترابری رژیم صهیونیستی است که مستقیما در نبرد جبهه شمالی با حزب الله لبنان مورد استفاده قرار می‌گیرند. همچنین یک اسکادران جنگنده F-15 نیز در این پایگاه حضور دارد. بر اساس تصاویر ماهواره‌ای منتشر شده، دست کم 11 نقطه مختلف پایگاه تلنوف نیز مورد اصابت موشک‌های ایرانی قرار گرفته است. You know, the Israelis, I think, have grossly underestimated Iranian capabilities. And that's why I say Israel in its hubris and arrogance is going to pick a fight that it won't be able to get out of. چندین اصابت دیگر نیز در محدوده فرودگاه هادزریم، مقر موساد و گذرگاه نتزاریم به ثبت رسیده است. در لحظه اصابت موشک به محل تجمع نظامیان صهیونیست در نزدیکی نوار غزه، تصاویر جالبی از خوشحالی مردم مظلوم فلسطین از اصابت موشک ایرانی را می‌بینیم. غرش سرهای جنگی که بغض‌های خفته در گلوی مردم در محاصره غزه را به فریاد مبدل کرد. Send a few very modern missiles into precise targets at military bases and intelligence facilities in Israel, and thereby demonstrated that if they were to repeat the action, they had the capacity to do great damage. علیرغم سالهای طولانی تبلیغ و افسانه‌سازی از توان پدافندی رژیم صهیونیستی، شلیک 200 موشک بالستیک از سوی ایران موجب شد تا در همان دقایق نخست آتشبارهای پدافندی دشمن تخلیه شده و حجم گسترده‌ای از کلاهک‌های هایپرسونیک و گلاید کننده موشک‌های ایرانی به اهداف خود اصابت کنند. علاوه بر اتمام ذخایر موشکی، شاهد تصاویر عجیبی از به هم ریختگی شدید سیستم‌های دفاعی اسرائیلی نیز بودیم. تصاویری که از دوربین‌های ساکنین سرزمین‌های اشغالی ضبط شده است نشان می‌دهد سامانه‌های پدافندی فلاخن داوود که امید آخر صهیونیست‌ها برای مقابله در لایه نهایی پدافند با موشک‌های ایرانی بود، به جای رهگیری اهداف مهاجم به اشتباه به سمت یکدیگر پرواز کرده و موشک‌های خودی را رهگیری می‌کنند. This time around, Iran is going to be able to, I mean, it'll be devastating for the Israelis what will happen if Iran does attack in THAAD or Israeli air defense Arrow 2, 3, David Slings, Patriots, Aegis, SM-3s. They'll be able to intercept a handful of missiles. They're not going to intercept any of the hypersonics, and once the system gets saturated, it's ineffective, and the Iranian missiles are going to be able to hit whatever targets they want to. همچنین در صحنه‌های دیگری تعداد زیادی موشک پدافندی فلاخن داوود و ارودو شلیک می شود، اما موشک‌های ایرانی به سادگی از میان آنها عبور کرده و سیستم دفاعی اسرائیلی را ناچار به خودکشی در آسمان می کنند. And you see them, you had the clip up there, boom, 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 boom. and in some you can specifically see a missile fired from the ground, which is an Iron Dome. It's going up, and here comes the Iranian missile in, and they pass each other. You know, they don't even connect. So this is this was a massive strike by Iran. It reportedly did significant damage to the Nevatim Air Force Base, which is in the Negev, south of Jerusalem, directly south. Quite,
a couple of 100 miles or so south, I believe. And they targeted that base in particular because that's where the attacks against Hassan Nasrallah were launched. What did Iran do? Iran hit military targets. برخی کارشناسان نظامی عملکرد عجیب پدافند رژیم صهیونیستی را نشانه‌ای از احتمال حمله سایبری یا اعمال گسترده جنگ الکترونیک روی سیستم دفاعی اسرائیل می‌دانند. There was a systemic failure within the Iron Dome, not necessarily because the AI control system failed, or it looked more like they ran out of ordnance. And I would imagine that they did things designed to get the radars to lock on to certain targets, which were decoys, and then confuse the firing solution by mixing up the missiles coming in. And the end result was saturation, and it was the ineffectiveness was on the part of because too many missiles hit the ground simultaneously for anybody to believe the notion that the United States and Israel, had an effective defense. مجموعه این حوادث موجب شد تا رهبران سیاسی و فرماندهان نظامی رژیم صهیونیستی متوجه شوند که سیستم دفاعی آنها تا چه حد آسیب پذیر بوده و دیگر حتی با همراهی آمریکا نیز قادر به حفاظت از تأسیسات حیاتی خود نیستند. Israel is a illegal genocidal state whose continued survival is a cancer to the health of the Middle East. Netanyahu is an evil man, a truly evil man, a genocidal maniac who only wants to bring death and destruction. صهیونیست‌ها از بیم اینکه در عملیات‌های آینده ایران تعداد بسیار بیشتری موشک به سمت آنها شلیک شود، از ایالات متحده خواستند تا مستقیما کار را به دست گرفته و پدافند هوایی خود را در سرزمین‌های اشغالی مستقر کند. This is the problem with the air defense issue. ICBMs have always been hypersonic, which means that defending yourself against an intercontinental ballistic missile and the multiple warheads it delivers is virtually impossible. And we can't stop it. The Israelis can't stop it. And, an awful lot of lying has been going on about just how effective air defenses have been in Israel. We know that they've taken a beating because I think the Israelis were not aware that the Iranians knew as much as they do about Israel and its military complex, and I think they were frightened by the. در طول ماه اکتبر 2024 میلادی، ده‌ها پرواز ترابری از پایگاه‌های آمریکا در خاورمیانه، پایگاه هوایی رامشتاین آلمان و حتی پروازهایی از خاک اصلی آمریکا به مقصد پایگاه‌های هوایی رامان، ایلات، نواتیم، پالماخیم و تلنوف انجام شد. Contrary to what you read in the mainstream media here, Israel cannot defend itself effectively against missile attacks from Iran, and it can't even defend itself much at all without the direct involvement of the United States Navy and other elements of the U.S. forces. So Israel is in trouble. Its people are emigrating, not immigrating. Its startup businesses, which were the pride of the world, have mostly left. No new investment is coming in. Tourism is dead. The sources of income, revenue for the Israeli state are drying up. منابع رسانه‌ای غربی و صهیونیستی از ارسال حجم انبوهی از سامانه‌های پدافندی تاد و پاتریوت به اسرائیل خبر می‌دهند. ارتش آمریکا که خود تنها 7 آتشبار سامانه ضد موشکی دوربرد تاد با برد 250 کیلومتر را در اختیار دارد، 3 آتشبار از این سامانه را به همراه چند آتشبار سامانه پاتریوت به سرزمین‌های اشغالی منتقل کرده است. همچنین صهیونیست‌ها که سالهای طولانی است در تریبون‌های رسمی و غیر رسمی وعده حمله به تأسیسات اتمی ایران را می‌دهند، از ترس حملات احتمالی ایران به نیروگاه اتمی دیمونا به تازگی دست به احداث چندین سایت پدافندی جدید در اطراف این نیروگاه زده‌اند. تصاویر ماهواره‌ای که به تازگی منتشر شده‌اند، ساخت و ساز گسترده و ایجاد این سایت‌های پدافندی جدید را اثبات می‌کنند.
1,000 missiles, maybe 2,000 missiles coming in and taking out Israel's infrastructure itself. And maybe Israel's willing to risk all this in the hopes of dragging the United States into a larger conflict. But to sit there and talk about the region as well. Look, Saudi Arabia, made peace with Iran, the rapprochement, and many other nations are willing to live with Iran because they believe, that Iran is a regional power with, significant military capabilities that can no longer be intimidated, and that rather than continuing to go down the path of, forceful containment. عملیات وعده صادق 2 بزرگترین حمله موشکی تاریخ نبردهای مدرن بوده و ناتوانی شدید رژیم صهیونیستی و پایان افسانه‌سرایی آنها در زمینه پدافند یکپارچه شکست ناپذیرشان را به جهانیان اثبات کرد. رهبران سیاسی ایالات متحده آمریکا نیز پس از چند دهه سرمایه‌گذاری سنگین برای ایجاد سپر پدافند ضد موشکی اسرائیل متوجه هزینه‌های بیهوده خود در این راه شده و اکنون ناچار هستند خود مسئولیت کامل دفاع از سرزمین‌های اشغالی در برابر حمله موشکی بعدی ایران را به عهده بگیرند. حمله‌ای که شاید تعداد موشک‌های شلیکی آن بسیار بیشتر از 200 فروند وعده صادق باشد و باعث شود ارباب اصلی صهیونیست‌ها و سامانه‌های تاد و پاتریوت آنها را نیز از دور خارج کند.